you're teasing me. Naughty, naughty. بارون بود. صدا میزنه. اصلا به عنوان قاطر دارن استفاده میکنن. داریم میریم بالا. بچه‌ها دارن وسایلشون رو جمع میکنن. دن تو هم محمد جواد. قاطر هستم. قاطر هستن. دیجی منو بار زدن. دیجی هستن. دستم یه پشه نشسته. برو. لیتس گو. بیا اینجا. اینجا مال ماست. سلام. سلام. قربونت برم. قربونت جونت برم. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit. A few moments later. باب سنجی از اون بالا کفتر میآید. باب سنجی از اون بالا کفتر میآید. باب سنجی باب سنجی. باب سنجی باب سنجی. What? Bro, what are you talking about, man?
نمیدونم اینا از من چه خدماتی میخوان. تو برو خدمات بده. منم چطوره؟ ها؟ ماشی بیا بکشش بگو بشی نشست؟ سلام. اینجا لوشاده سیاهکل یه منطقه که فقط باید بپری بیفتی تو آب، بگیره سنگه بپری توی آب. عمقش 2 متره. 2 متره؟ کجا؟ اینجا بیا کنه پسش بزن.